سلام عرض میکنم خدمت یکایی که شما عزیزان. خیلی خوش اومدید به ویدیوی جدید از چنل بنده یعنی دکتر پوریا. خیلی خوش آمد میگم به دوستان عزیزی که با این ویدیو با چنل ما آشنا میشن و کمال تشکر رو دارم از دوستانی که قبل از این ویدیو هم با چنل ما همراه بودن. در این چنل هر هفته ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم، آشنایی با انواع بیماری ها و مواردی از این قبیل خواهیم داشت. بنابراین اگر این موضوعات میتونه بهتون کمک کننده باشه و یا دوست دارید و علاقه دارید به موضوعات پزشکی، حتما چنل ما رو سابسکرایب کنید و به دوستان و آشنایان خودتون هم چنل ما رو معرفی بفرمایید. اما موضوع ویدیوی امروز در رابطه با یک بیماری شایع در بین تقریبا میتونم بگم همه هست که خیلی وقتا خطرناک نیست. تپش قلب. خب ببینید، به طور کلی وقتی در مورد تپش قلب حرف میزنیم یعنی اینکه شما ضربان قلب خودتون رو حس بکنید و احساسی داشته باشید مبنی بر اینکه این ضربان قلب طبیعی نیست. اگر شما از 4 نفر بپرسید که تپش قلب چیه توضیحش بدید، خب قطعا جوابهای متنوعی رو دریافت میکنید که وقتی افراد میگن من تپش قلب دارم، در حقیقت تفاسیر متفاوتی رو میتونه داشته باشه این حرفشون، که شما اگر بخواید تشخیصی بدید در مورد اینکه آیا بیمار هستن یا نه، باید به جزئیات توضیحاتشون دقت کنید که در ادامه من به این جزئیات اشاره خواهم کرد. افراد اغلب فعالیت نرمال قلب رو با تپش قلب اشتباه میگیرن و دچار اشتباه میشن. بعضی از افراد نسبت به اتفاقاتی که در بدن خودشون میفته هوشیارترن و تندتر زدن قلبشون رو احساس میکنن و خیلی وقتا هم این تپش رو با تپش قلب آنورمال اشتباه میگیرن. تپش قلب نرمال انسان 100 ضربه در دقیقه هستش. مسئله اینه که علائم تپش قلب اونطوری که غالب انسان ها فکر میکنن نیست. خب چرا اصلا تپش قلب رخ میده؟ ببینید، قلب شما چون شغل مهمی داره که اون هم چیزی نیست جز این که خون پر از اکسیژن و مواد مغذی رو به تمامی قسمت‌های بدن برسونه و همچنین کربن دی اکسید اضافی بدن رو که جزء ضایعات بدن محسوب میشه به ریه ها بفرسته تا اون رو دفع بکنید. وقتی در این پروسه‌ای که خدمتتون عرض کردم اشتباهی به وجود بیاد، ممکنه که شما تپش قلب رو تجربه بکنید. قلب شما به طور کلی میدونه که چه زمانی بر اساس پالس های الکتریکی که به واسطه گروهی از سلول ها که نام اونها سینواتریال نود هستش یا نودهای سینواتریال، نود به گره های در حقیقت کوچکی گفته میشه که در قلب وجود دارن و این پالس های الکتریکی رو به سمت قلب میفرستن. قلب با پالس هایی که این نودها میفرستن فشرده میشه و بعد هم باز میشه و هر یک ضربان قلب به این شکل ایجاد میشه. خب این سلول ها که در بطن راست قلب شما هم قرار دارن و به اون آتریوم راست قلب هم گفته میشه، اگر شروع به ارسال پالس های الکتریکی ضعیفی بکنن، ممکنه شما تپش قلب رو احساس بکنید. دلایل معمولی که ممکنه به شما احساس تپش قلب رو بدن شامل اینها میشه: اینکه کافئین زیاد مصرف کرده باشید، اینکه استرس داشته باشید، دچار اضطراب یا یک حمله عصبی یا پنیک اتک اصطلاحاً شده باشید، سرماخوردگی داشته باشید یا به آنفولانزا دچار شده باشید، کمبود خواب داشته باشید و یا دارویی رو مصرف بکنید که حاوی مواد محرک هستش. همچنین تمرین یا ورزش سختی که در فاصله زمانی کم از تپش قلبی که احساس میکنید انجام داده باشید. باردار باشید و این باعث بشه که حجم خونتون بالا بره و قلبتون هم مجبور بشه سخت‌تر بتپه تا خون اضافی رو پمپاژ بکنه.
و همچنین اگر کمخونی یا فقر آهن داشته باشید ممکنه به شما بیماری تپش قلب رو تحمیل بکنه. همونطوری که در دلایل به وجود اومدن تپش قلب مشاهده کردید، اغلب اوقات این دلایل خطرناک و نگران کننده نیستند و قلبتون توی این دلایل که خدمتتون عرض کردم در بیشتر این دلایل فقط داره کار نرمال خودش رو انجام میده. اما گاهی تپش قلب ممکنه علامت یک مشکل جدی تر باشه. مثلا این پالس ها به دلیل آریتمی یا ضربان نامنظم قلب غیر معمول میشن و اساساً مدارهای کوتاهی که در سیستم الکتریکی قلبتون وجود دارن خودشون هم دچار آریتم میشن و باعث میشه قلبتون نامنظم بتپه و ممکنه یک سری علائمی مثل ضعف، مثل گیجی و منگی، مثل احساس سبکی در سر، احساس قش و یا خود قش، تنگی نفس و یا درد در قفسه سینه رو شما داشته باشید که هرچند خود آریتمی قلب خطرناک نیست اما گاهی اوقات میتونه خطرناک باشه. در حقیقت فقط یک پزشک متخصص میتونه تشخیص بده که آریتمی قلب شما جدی و خطرناک هست یا خیر. اگر آریتمی قلبتون رو با هر گونه حس نامعمولی که خدمتتون عرض کردم مثل احساس گیجی و منگی یا قش یا مواردی که گفته شد احساس کردید، حتما در اولین گام به یک پزشک متخصص مراجعه بکنید و مشکلتون رو مطرح بکنید. گاهی تپش قلب یا آریتمی قلب میتونه نشون دهنده یک مشکل ثانویه در اندام متفاوتی باشه. مثلا در غده تیروئید، زمانی که تیروئید شما هورمون‌هایی مثل تیروکسین و تریدوتیرونین رو در حقیقت تولید میکنه، بر خیلی از سیستم‌های بدن اثر میذاره. اگر تیروئید شما پرکار بشه، تیروکسین زیادی رو تولید میکنه که باعث بالا رفتن متابولیسم بدن شما میشه و این بالا رفتن متابولیسم گاهی میتونه منجر به ایجاد ضربان زیاد قلب یا آریتم قلب و یا ضربان نامنظم قلب بشه. همچنین وقتی دچار یک اختلال فیزیکی مثل بزرگ شدن قلب و یا ضعف قلب دچار باشید، ممکنه قلب این رو با یک ضربان نامنظم به شما اخطار بده. به خاطر همینه که گاهی میتونه تپش قلب نشان دهنده یک بیماری ثانویه خطرناک باشه، مثل همین مواردی که خدمتتون عرض کردم. اما چه زمانی باید بابت تپش قلبتون به پزشک مراجعه بکنید؟ خب در صحبت ها اشاره کردم. ببینید چند علامت و ریسک فاکتور وجود داره که باید نسبت به اون توجه داشته باشید و اگر با این علائم همراه بود احساس آریتمی قلبی یا تپش قلبتون، حتما باید به پزشک مراجعه بکنید. گفته شد گیجی و منگی، تنگی نفس، احساس عدم تعادل یا تلو تلو خوردن، قش، احساس درد یا ناراحتی در قفسه سینه و یا سابقه پزشکی که فرد داره که میتونه شامل هر عارضه قلبی باشه مثل بیماری های قلبی مختلف، اینها شرایطی هستن که اگر اونها رو تجربه بکنید باید حتما به پزشک مراجعه بکنید. یعنی در حقیقت اگر شما ضربان قلب بالا یا آریتمی قلبی رو در خودتون احساس کردید و هر یک از این علائم رو هم همراه با اون داشتید، بدونید که باید فوراً به یک پزشک قلب مراجعه بکنید و مشکلتون رو مطرح بکنید و مورد معاینه قرار بگیرید. نتیجه‌ای که از این صحبت‌ها تهش باید بگیریم اینه که اگر ضربان قلب شما بالا و پایین شدنش گهگاهه و در حالت کلی وضعیت سلامت قلب و تپش قلبتون خوبه، نگران کننده نیست. اما اگر این علائم رو زیاد تجربه میکنید و یا همراه با یکی از علائمی است که خدمتتون گفتم، حتما باید به پزشک مراجعه بکنید. اما میرسیم به پیشگیری و درمان تپش قلب. در بسیاری از موارد ضربان بالای قلب احتیاج به هیچ عملی از سوی خود فرد نداره. اگر شما به هر دلیلی میخواید دچار این عارضه یعنی تپش قلب بالا نشید، کافیه چند تا نکته کوچیک رو
رعایت بکنید، مثل اجتناب از مصرف محرک هایی مثل کافئین یا کمتر مصرف کردن اونها. کنترل استرس و اضطرابتون با تمرین تنفس عمیق، ورزش و یا کمک خواستن از یک درمانگر حرفه‌ای برای کاهش استرس. اینها کارهایی هستن که شما میتونید انجام بدید در زمینه دچار نشدن به تپش قلب، اما بیشتر اوقات تپش قلب خودش میتونه باعث بیماری بشه. به چه نحوی؟ میتونه استرس شما رو بالا ببره. بالا رفتن استرس خودش میتونه باعث ایجاد یک مشکل قلبی بشه و دچار یک بیماری قلبی خدای نکرده بشید. پس در بیشتر موارد در این مورد باید خونسرد باشید و حتی جدی نگیرید این موضوع رو، مگر اینکه یک علامت خیلی خاصی یا بد در خودتون مشاهده بکنید که در اون صورت حتما به پزشک مراجعه بکنید و تحت درمان یک پزشک متخصص قرار بگیرید. امیدوارم هر جا هستید سالم و سلامت و به دور از بیماری ها باشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.